حکیمجان زاکیروف آموزگاری بازنشسته در دهه اوچقلچه ناحیه باباجان غفورов زندگی دارد. دهه در نزدیکی سرحدی تاجیکستان با قرقیزستان. روزهای شنبه به بازار دهه می رود. هم برای خانه گوشت و برنج و روغن می گیرد و هم یار و دوستانش را می بیند. پیش این بازار در مرکز قشلاق جایگیری بود و در آن بازار اهالی نسبت به این بازارچه‌ها بسیارتر بودند، برای آنکه همسایه دهه‌های قرقیزستان هم می آمدند. مارشروتکه های ما که تخمینا 150 مارشروتکه بود به بازارهای خوجند، غفور و قستکوس و به دیگر جاها پر نباشد هم 50% قرقیزا همسایه دهان سوار می شدند و روز شنبه در جمعیت آبچی قلچه بازار می شد و دیگر روزها در بازار همسایه ها قلندو، خیرقاش، اسکوچی، مرگوم، درخون، تگوب بازارها می شدند و بازارچه‌های ما به آنجا به بازار می رفتند. 5-6 سال بعد در بازار ما قرقیزان نیستند. به نقل ساکنان، مناقشه های مسلحانه در سرحد بین تاجیکستان و قرقیزستان به کار تاجران ضربه زد. و یا بازار ما می آمدیم، ما بازار و یا می رفتیم کتاشک پیازا ما بیم ملو برده می فروختیم. یگان خیل و یگری نبود یادرا ما با همین کن و یا بیاد ما خرسه می شدیم چون که داده گرفته ما ناز بود یادرا ما با همه خیل بود ده بعد محکم شده نکن و یا ما نمی بینن ما و یا نمی بینیم هم اول خودش با شده شود نکن دادر خواهرای من همش همونجا بینم با ناز می شد پدر مادر همونجا مرده رفتن نتونستم من. اندیشه به همین مانند را حکیمجان زاکیروف نیز بیان کرد. ما بین قرقیزان و تاجیکستانی ها کمتر مناقشه ها صادر شده، هم میدانند، تمام دنیا میداند که همین مناسبت ها به ما ضرر کلان آورد. مردم قرقیز ها هم میخواهند که رفت آمد شود، برای آنکه ما در قرقیزستان خویشاوندان داریم، دختر داده که ما آنها هم به ما دختر دادن، خدا انده ها می باشیم، با یکدیگر توی هایشان می رفتیم. مردم ما آرزو میکنن که همین روزها گشته بیاید و ما میفهمیم که قرقیزها هم همین را میخواهند. همین آرزو نیتاکت زندگانی داریم. به گفت مصاحبان ما پیشتر در دهه اوچقلچه بازار چاروا نبود. مردم چاروای خود را به بازار قرقیزستان می بردند. پس از مناقشه و بسته شدن مرز مردم اوچقلچه مجبور شدند که خود بازار چاروا تشکیل کنند. Ha 5 yıl altın Kırgız bozoruna bitti işlerdi. Şimdi etmem bugün bu yok öttük. Özümüz bozorda. Şimdi bitti bugün de kopuyardı da. Çigrele oçulu bordu kildi yaxşı boladı. Mehri okubat üzülmeydi. Dostluk bu yaxşı. Bordu kildi kese yaxşı da axı. در طرف قرقیزستان خصوصا سیب بسیار میشد. سیب های هر خیلی قرقیزان ما می آوردن، خودشون می آوردن. از ما من کارتوشکا من در بازار تیار میشدگی چیزهایی که من هنرمندان میسازم همین ها رو بازارچهای ما به قرقیزستان میبردن. در همسایه شهر قرقیزستان سلوکته انگشت خوبترین در منطقه می باشد که همینا آورده به ما به نرخ‌های ارزان میفروختند. در این حال باشد ما همین انگشت را از طرف آنها به ازبکستان میفروشند، ازبکستان آورده به ما میفروشند که این آنچه قیمت میشود. ما میخواستیم که در آینده سرحد گشوده شود، انگشت ما بیاریم و یا بیارن از و یا ما انگشت خریم و ما محصولات خود ما رو به قرقیزستان بریم. حالا سرحد تاجیکستان و قرقیزستان بسته است. نه ساکنان روا میکنند و نه کشورها داد و گرفت دارند. سبب این وضع مناقشه خونین در سالهای 2021 و 2022 در سرحد گشت که از دو طرف دهها کشته و زخمی بر جای گذاشت. پس از آن مقامات تاجیکستان و قرقیزستان برای تعیین خط مرز حل قطعه و منطقه های جنجالی سر کردند. در اول ماه دکبر خبر رسید که مرزنگاری یا کشیدن خط سرحد پورا پایان یافت.
حالا ساکنان در دهه‌های نزدیک به مرز تاجیکستان و قرقیزستان امیدوار باز شدن گذرگاه‌ها هستند تا هم تجارتشان رونق گیرد و هم به دیدار نزدیکان برسند، ولی معلوم نیست چند مدت دیگر منتظر خواهند ماند.